در سراسر جهان زوجها پیوند عشق خود را به روش‌های مختلف جشن می‌گیرند. برخی از آداب و رسوم ممکن است شما را غافلگیر کنند و برخی ممکن است کمی توهین‌آمیز یا حتی خنده‌دار باشند. در این ویدیو با چند تا از این مراسم عجیب و غریب آشنا می‌شویم. رسم عجیب دزدیدن عروس در قرقیزستان که به آلاکاچو معروف است، یعنی بردار و فرار کن. بر اساس آمار 40% زنان از طریق ربوده شدن توسط مردانی که شوهرشان شدند ازدواج کردند. 2/3 این عروس ربایی‌ها بدون اطلاع و توافق عروس بوده و در بعضی موارد ربودن عروس بر اساس برنامه و توافق قبلی دختر و پسر صورت گرفته. با وجودی که دولت این رسم را غیر قانونی اعلام کرده، اما همچنان ادامه دارد. داماد گروهی از جوانان را جمع می کند و به جستجوی عروس آینده خود می پردازند. بعد دختر را ربوده و به زور داخل ماشین می کشند و به خانه می برند. در خانه زنان مسن خانه دختر را متقاعد به قبول کردن ازدواج می کنند و سعی می کنند روسری سفیدی را که نشانه رضایت عروس است را بر سر عروس بیاندازند. اکثر دختران بعد ساعتها تقلا راضی می شوند با آن مرد ازدواج کنند و مابقی موفق می شوند به خانه برگردند. هرچند که والدین دختر ربوده شده اغلب دختر را برای ازدواج تحت فشار قرار می دهند، چون که معتقدند زمانی که دختر به خانه مرد قدم گذاشته دیگر دختر به حساب نمی آید و برگشتش باعث شرمساری خانواده‌اش می شود. عروس‌های اسکاتلندی قبل از روز عروسی توسط دوستانشان غافلگیر می شوند. آنها انواع زباله‌ها و هر چیزی که به دستشان بیاید مانند آرد، سس، ماهی مرده و غذاهای فاسد را روی سر آنها می‌ریزند و بعد عروس را به درخت می‌بندند. آنها معتقدند اگر عروس بتواند از عهده این کار برآید، می‌تواند ازدواج و هر سختی را که بعد از ازدواج با آن روبرو می‌شود را تحمل کند. در موریتانی دختران چند سال قبل از عروسی به کمپ‌هایی فرستاده می‌شوند تا با خوردن غذاها و روغن حیوانی وزن خود را افزایش دهند. چاق شدن اجباری دختران برای ازدواج در موریتانی یکی از عجیب‌ترین رسوم عروسی دنیاست. عروسان این کشور اگر چاق نباشند و چربی‌های زیادی در قسمت پهلو و شکم نداشته باشند، شانسی برای ازدواج نخواهند داشت. سنت کره‌ای حکم می‌کند که پاهای داماد را قبل از اولین شب به عنوان یک مرد متأهل با یک عصا یا چوب بزنند تا قدرت و شخصیت واقعی او را آزمایش کنند. این مراسم که یکی از رسوم عجیب عروسی در جهان است، در برخی از شهرهای سنتی کره اتفاق می‌افتد. دامادها در شب عروسی نمی‌توانند با همسرانشان مراسم را ترک کنند تا زمانی که پاهایش را کتک بزنند. پس از پایان مراسم اعضای خانواده کفش‌های داماد را در می‌آورند و مچ پاها را با طناب می‌بندند و او را فلک می‌کنند. خوشبختانه این مراسم زیاد طول نمی‌کشد و به عنوان بخش سرگرم کننده مراسم است. عروس و داماد آلمانی در شب عروسی خود ظروف چینی را می‌شکنند و بعد با یکدیگر ظروف شکسته را جمع‌آوری و تمیز می‌کنند. این اعتقاد وجود دارد که این کار به آنها زندگی خوشبخت و بختی بلند می‌دهد. همچنین عروس یک سکه در کفش راست خود می‌گذارد تا برایش خوشبختی مادام العمر به همراه آورد. کودکان از کفش عروس برای جمع‌آوری پول از مهمانان استفاده می‌کنند. اشک ریختن در طول عروسی معمول است، اما در بخش‌های غربی استان سیچوان در چین گریه بخش بسیار مهمی از آماده سازی ازدواج است. 1 ماه قبل از روز جشن عروس هر شب 1 ساعت گریه می‌کند. این برنامه هر شب ادامه دارد تا شب 10 که مادرش به او ملحق می‌شوند و با هم گریه می‌کنند. بعد از 10 شب دیگر مادر بزرگ وارد می شود و چند روز بعد هم خواهران و خاله های عروس نیز به آنها ملحق می شوند. مردم مالزی و اندونزی سنتی دارد که می گوید عروس و داماد نباید تا 3 روز کامل پس از مراسم عروسی از خانه خود خارج شوند یا از سرویس بهداشتی استفاده کنند. این یکی از رسومات عجیب است که ممکن است سلامتی عروس و داماد را به خطر بیاندازد.
در این 3 روز به عروس و داماد فقط مقدار کمی غذا و نوشیدنی داده می شود. گفته می شود که رعایت نکردن این رسم باعث بدشانسی عروس و داماد می شود. تو کامنت ها برام بنویسین کدوم یک از موارد واسه شما جالب تر بود. ممنون که تا آخر ویدیو با من بودید.